मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे الو علی تو کجا رفتی؟ خودت که میدونی دیرم شده بود، دارم میرم شرکت. اما تو که گفته بودی به هر حال چه نیاز بود اون حرفا رو بزنی؟ من چیزی نفهمیدم، منظورت چیه؟ من میدونم چرا اون حرفا رو زدی. تو اگه بدونی شاید حتی نخوای قیافه منم ببینی. علی میشنوی؟ آره بگو. تو میدونی مینا چقدر تو عذابه؟ خب من چی کار کنم؟ تو دستشو گرفتی ورداشتیش آوردیش خونه. حالا بیشتر از این دیگه ازم توقع نداشته باش، فهمیدی؟ اما علی رفتارت باهاش خیلی بده. اون همین جوری هم داغونه. خب من باید چی کار کنم؟ حالا من کاری نکردم که ناراحت بشه. ما در زمین دفاع کردنت از اون رو دوست ندارم، فهمیدی؟ اما علی اصلا میتونیم در مورد موضوع دیگه حرف بزنیم؟ اگه هم حرفی برای گفتن نداری پس دیگه بهم لطفاً زنگ نزن، باشه؟ باشه بابا، در مورد این دیگه حرف نمیزنم. اما تو حتی صبحونه هم نخوردی. تو شرکت یه چیزی میخورم، تو نگران نباش. من چطوری نگران نباشم؟ راستی همه روزا عصبانی نباشی. خب چرا این حرفا رو بهم میزنی که بعدش هم بگی عصبانی نباشم ها؟ من که نمیفهمم تو از چی عصبانی هستی. وقتی بین تو و مینا هیچی نیست پس مشکل چیه؟ اون خیلی بهت احترام میذاره علی. اون خواهرمه. اگه من بهش کمک نکنم پس کی کمک کنه؟ خب من کی بهت گفتم که بهش کمک نکنی؟ باشه بی خیال، هر چی که هست من الان رسیدم شرکت، بعدم با هم حرف میزنیم، باشه؟ فعلا خدافظ. من نباید علی رو مجبور کنم. اون نمیتونه وجود مینا رو تحمل کنه. پس من چرا زورش کنم؟ من نباید همش علی رو اذیت کنم. من خودم واسه مینا یه کاری میکنم. مامان، تصمیممو گرفتم. چه تصمیمی؟ پول علی رو دوباره بهش برمیگردونم. آفرین به تو دخترم، منم ازت همین انتظار رو داشتم. اما چی مامان؟ اما دخترم واسه این خونه جدید و هزینه هاش باید از اون پولای مقدارش رو خرج کرده باشیم، نه؟ میدونم مامان، واسه همین من حقوقمو از قبل گرفتم. ولی از همین روز اول نکنه واسه کارت بد بشه دخترم. نمیشه مامان، موضوع اسباب کشی رو بهشون گفتم. رئیسم آدم خوبیه، اونم قبول کرد. واقعا این که خیلی خوبه. تو چرا از اول بهم نگفتی؟ فراموش کردم مامان. حالا شما استراحت کنی، من واسهتون یه غذای خوشمزه میپزم، باشه؟ نخیر من میرم واسهت غذا درست میکنم. حتما گرسنت شدی. نه من درست میکنم. تو آشپزخونه نمیری؟ من که گفتم درست میکنم. پس یه کاری میکنیم، از بیرون سفارش میدیم. واسه خونه جدیدمون باید جشن بگیریم، نه؟ خدایا شکرت.
تو خودتو چی فرض کردی علی؟ تا کی احساساتتو پنهون میکنی؟ یه جوری خودتو به نفهمی زدی انگار با من اصلا رابطه‌ای نداشتی. منم ببینم تا کی خودتو ازم دور نگه میداری. من باید علی رو ببینم، باید باش حرف بزنم. آره، اینجوری که جلوی حسنا همش باید نقش بازی کنیم. حالا باید یه راهی پیدا کنم. ولی حسنا، به اون چی بگم؟ باید یه بهونه پیدا کنم، نباید لفتش بدم. الو. سلام علی آقا، حالتون چطوره؟ شما کی هستی؟ آقا اینقدر زود فراموش کردی؟ من ویکی دوستانی هستم. تو چطور جرأت کردی که به من زنگ بزنی؟ وای علی آقا، شما الکی عصبانی میشین. اول شما به حرفم گوش بدین. خیلی اشتباه کردم که دلم به حالت سوخت. تا یه ماری باید همون روز سرتو قطع میکردم. ولی دیگه راحتت نمیذارم. با این تهدیدات یکی دیگر رو بترسون. من فقط واسه این بهتون زنگ زدم بپرسم شما میدونین انی کجاست؟ من دیگه با انی هیچ نسبتی ندارم. ولی اگه یه بار دیگه اسمشو به زبونت بیاری اون زبونتو قطع میکنم. فهمیدی؟ آقا این که سر هر موضوعی احساساتی میشین کار خوبی نیست. داشتم اینو میگفتم که انی هنوزم مثل روز اول منو دوست داره. من فکر میکنم مامانش باعث شده که ما هم دیگر رو نبینیم. این مزخرفات تمومش کن و نه تا نمیخواد قیافت هم ببینه. اینو کی بهتون گفته علی آقا؟ انی هنوزم مثل قبل با هم قرار میزنه. حالا بین دوتا عاشق دعوای کوچیکم پیش میاد. این به معنی این نیستش که اون منو ولم کرده. من با تا هیچ حرفی ندارم. از این به بعدم دیگه به من زنگ نزن. باشه آقا، زنگ نمیزنم. شما هم آدرس انیو به هم بده. گفتم اسم انیو به زبونت نیار و فقط خفه شو. از حرفم ناراحت نشینا. ولی مگه چی شده که عمه و دختر عمه دوست داشتنیتون رو از خونه بیرون کردی؟ من لازم نمیبینم چیزی به تو بگم. آها فهمیدم. حتما به خاطر اون تمناست، درست میگم؟ واقعا هم خیلی خوشگله که اگه بخوایم نمیتونی فراموشش کنی. ببین من پیدات میکنم. واقعا؟ چطور منو پیدا میکنی؟ از این شماره تلفن الکی؟ واسه همین از شماره ناشناس بهتون زنگ زدم. شما اگه بخواینم نمیتونی منو پیدا کنی. راستی راجع به انی حرف میزدیم. بالاخره اونم پیداش میکنم. و در ضمن از طرف منم به تمنا حتما سلام برسونی. تمنا خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن.
کجا داری میری دختر؟ یه کار مهمی داشتم، دارم میرم اونجا. کار؟ چه کاری؟ میرم وکیلمو ببینم. وکیل؟ چیزی شده؟ تو هم جالبی یا حسنا. وقتی تو و شوهرت نمیخواین به من کمک کنین، پس من خودم باید یه کاری کنم که از شر بیلو خلاص شم. من میدونم مینا، تو از رفتار علی ناراحت شدی، ولی همه تلاشمو میکنم که راضیش کنم. اون راضی میشه. تو نیازی نیست به خاطر من منت علی رو بکشی. من میتونم مواظب خودم باشم. راستش من میفهمم که این خونه مال تو و علی شوهرت و من نمیخوام حسنا که به خاطر من تو زندگی مشکلی به وجود بیاد. تو اشتباه فکر میکنی مینا. علی اصلا اینجوری نیست. اون هیچ حرف منو زمین نمیندازه. تو نمیتونی علی رو بهتر از من بشناسی. اون خیلی آدم خوبیه، ولی شاید اون اتفاقی که بینمون افتاده رو فراموش نکرده. بیخیال، تو نگران من نباش. من دیرم شده، میرم. منم باهات میام. نه حسنا، تو کجا میخوای با من بیای؟ اینم دیگه تقدیرمه. من میرم. انی هنوزم مثل روز اول منو دوست داره. من فکر میکنم مامانش باعث شدی که ما هم دیگر رو نبینیم. انی هنوزم مثل قبل با هم قرار میذاره. حالا بین دوتا عاشق دعوای کوچیکم پیش میاد. این به معنی این نیستش که اون منو ولم کرده. ولی مگه چی شده که عمه و دختر عمه دوست داشتنیتونو از خونه بیرون کردی؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی شده علی؟ چرا هر بار بهم زنگ میزنی و اذیتم میکنی؟ عمه میخوام حرف مهمی رو بهتون بزنم. چی شده؟ امروز چطوری عمه گناهکارت به یادت اومده ها؟ عمه من در مورد انی حرف مهم دارم که باید بهتون بگم. وقتی تو نمیخوای با من و انی نسبتی داشته باشی، پس چه اتفاقی الان افتاده که مجبور شدی با هم حرف بزنی ها؟ عمه انی هنوزم با ویکی قرار میذاره؟ جواب بدین عمه. من باور نمی کنم. این سکوتتون یعنی این که حرف من درسته. آره؟ عمه چتون شده؟ شما با اون اتفاقایی که افتاد چطور میذارین هنوز با انی قرار بذاره؟ اون پسر یه ولگرد به هیچ وجه لیاقت انیو نداره. همه اون اتفاقی که قبلا هم افتاد همش به خاطر بی‌توجهی شما افتاد و الانم علی، انی دختر منه. اون کار خوب کنه یا بد، مسئولیتش با منی، نه با تو. وقتی تو با همون هر رابطه و نسبتی رو تموم کردی، پس این سوال جوابا لازم نیست. نگران چی هستی؟ ولی من نگران انی هستم. تو چرا نگران انی شدی الان ها؟ اصلا از خودت پرسیدی که انی تو چه وضعیه؟ گاهی شد تلاش کنی و بفهمی که تو چه شرایط و اوضاعی هستیم الان ما؟ تو چرا نگران باشی؟ تو که هیچ احساسی نداری علی.
عمه عصبانیتم که سر جای خودش، ولی اگه شما به کمک نیاز داشتین باید بهم میگفتین. شما منو میشناسین، من هیچ وقت نه نمیگفتم. کافیه علی، کافیه. ما صدقه تو رو نمیخوایم اصلا. من خیلی خوب میتونم مواظب خودم و دخترم باشم. در ضمن به اون زنت بگو که از دخترم دور باشه دیگه. اینو بفهم که ما به هیچ وجه به کمک تو و زنت نیاز نداریم. فهمیدی؟ الان چه ربطی به حسن نداشت؟ اوه، یعنی اون واقعا بهت هیچی نگفته یا تو میخوای اونو جلوی من خوب جلوه بدی ها؟ به هر حال هرچی که هست، من دیگه با تو یا زنت هیچ سر و کاری ندارم. اینو بفهم. فقط دعای من اینه که هر جایی که هستی خوشحال باشی. حالا دیگه لازم نیست برای من یا انی نگران باشی. فهمیدی؟ خدا حافظت. یعنی چی؟ الو؟ انی دخترم، منم بیام. الو بفرمایید. من حسنا هستم. حسنا خودتی؟ چقدر زود به زود دلت برام تنگ میشه دختر. اگه دوست داری بیام دنبالت. اون دهن تو ببند. بیا. واسه بستن دهن من زنگ زده بودی؟ چی داری میگی؟ انگار خوبی کردن بهت نیومده. خودت زنگ میزنی و دعوا هم داری؟ ببین، واسه شنیدن مزخرفاتت وقت ندارم. حرفامو به دقت بشنو. بگو ببینم چی میگی. ببین بیلو، تو با مینا دیگه هیچ ارتباطی نداری. راحتش بذار. اوه، یه جوری دستور میدی انگار من نوکرتم و تو رئیس منی. پس تو اینجوری نمیفهمی نه؟ آها، بیلو رو داری تهدید میکنی؟ اصلا حوصلتو ندارم. برو هر کاری که دلت میخواد بکن. من به پلیس شکایت میکنم. حالا که طلاقش دادی پس این اذیت کردنا چه معنی میده؟ های خانوم، کی به تو گفته که من اونو طلاق دادم؟ منظورت چیه؟ منظورم اینه که اون هنوز زن منه. مولا مولا میره ها میره تو هی سهارا مولا مولا میره. کافیه علی، کافیه. ما صدقه تو رو نمیخوایم اصلا. من خیلی خوب میتونم مواظب خودم و دخترم باشم. در ضمن به اون زنت بگو که از دخترم دور باشه دیگه. اینو بفهم که ما به هیچ وجه به کمک تو و زنت نیاز نداریم. فهمیدی؟ اوه، یعنی اون واقعا بهت هیچی نگفته یا تو میخوای اونو جلوی من خوب جلوه بدی ها؟ به هر حال هرچی که هست، من دیگه با تو یا زنت هیچ سر و کاری ندارم. اینو بفهم. آخه عمه، در مورد حسنا چی میخواست بگه؟ یعنی حسنا انیو میبینه؟ نه، اگه حسنا انیو میدید حتما بهم میگفت. ولی عمه چرا اینجوری گفت؟ من باید از حسنا بپرسم. کلشو گوش کنم.
شماره‌ای که تماس گرفته اید اشغال است. لطفاً بعداً تماس بگیرید. شماره‌ای که تماس گرفته اید اشغال است. لطفاً بعداً تماس بگیرید. این دیگه چیه نوشتی؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. من ازت یه مقدار پول میخواستم. 100,000 تا. تو از من نمیپرسی که چرا این پولو میخوام؟ تو داری دروغ میگی. بیا، من چرا باید به دروغ بگم؟ ولی مینا به هم گفت که تو طلاقش دادی. عجب، اون چطور میتونه همچین چیزی بگه؟ اون هنوزم که هنوزه زن منه. مینا چرا باید دروغ بگه؟ اینا رو میگی که اونو خرابش کنی. حسنا، بیلو میتونه آدم بدی باشه، ولی نمیتونه انقدر پست باشه که بعد از طلاق دادن دوباره دنبال همون دختر بره. به علاوه برای بیلو مگه دختر کمه؟ اون تمنا داره بهت دروغ میگه. حالا کجاست؟ خونه من. ای بابا، تو مگه دیوونه شدی که تمنا رو خونه خودت نگه داشتی؟ آخه تو مگه نمیدونی که اون چقدر شوهرتو دوست داره؟ الان بین اونا هیچی نیست. عجب دیوونه هستی. این فکرت اشتباهه. تمنا عاشق علیه. این عشق و عاشقی به این راحتی ها تموم نمیشه. اصلا همچین چیزی نیست. من به مینا و علی اعتماد دارم. باشه، حالا میبینیم دیگه. ولی این حرفمو فراموش نکن. تو با آوردن تمنا به خونت بزرگترین اشتباه زندگی تو کردی. چند وقت که باهاتون زندگی کنه، اون وقت میفهمی که من چی میگفتم. هنوزم دیر نشده. تمنا رو دوباره برگردون پیشم، وگرنه خیلی پشیمون میشی. بیچاره داره چوب سادگیشو میخوره. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو اینجا چی کار میکنی؟ من باید باهات حرف بزنم. من با تو هیچ حرفی ندارم. لطفاً از اینجا برو. و من تا زمانی که باهات حرف نزنم هیچ جا نمیرم. تمنا اینجا دفتر منه و من نمیخوام اینجا نمایش را بندازی. برو. تو چقدر به فکر آبروت هستی ها؟ ولی آبروی من چی میشه؟ یعنی هیچ وقت ارزشی نداره؟ من وسیله نیستم که وقتی لازم داشتی استفاده کنی و وقتی نداشتی بیرون بندازیش. من یه انسان زنده و متحرکم و تو این نقش بیگناه ها رو میتونی پیش حسنا بازی کنی، ولی جلوی کارمندای این هتل میتونی خودتو به نفهمی بزنی؟ تمنا تو نمیتونی منو تهدید کنی. من با تو هیچ رابطه‌ای ندارم. نمیتونی این کارو کنی. من میتونم. یه کاری میکنی. من میرم به حسنا همه واقعیت رو میگم.
بعدش میبینیم که اون به تو اعتماد میکنه یا به من. برو به هر کی دلت میخواد بگو. من دیگه گول تهدیداتو نمیخورم و یه حرفمو به یاد داشته باش. حسنا به تو نه، به من اعتماد میکنه. چی شده؟ چرا هنوز وایستادی؟ برو به هر کی دلت میخواد بگو. مینا کجا میتونه رفته باشه؟ ولی تو صورتش یه نگرانی بود. یعنی اون راست میگفت؟ نکنه پیش علی رفته. ولی اون چرا باید پیش علی بره؟ علی حتی نمیخواد قیافش هم ببینه. چرا هنوز وایستادی؟ برو دیگه. علی چرا این کارو میکنی؟ چرا اینجوری میکنی؟ لطفا این کارو نکن. منو تنها نذار، من نمیتونم زنده بمونم. آی خدای من خسته شدم تمنا، خسته شدم از بس این حرفاتو شنیدم. تقصیر من چیه ها؟ تقصیر من چیه که فقط خیلی دوستت دارم؟ اگه زنده بودن یا مردنم برات فرقی نداشت، پس چرا اون روز نجاتم دادی؟ میذاشتی بمیرم دیگه. اون وقت الان داشتی با آرامش زندگی تو میکردی. ولی من اینو نمیتونم تحمل کنم که تو جلوی من باشی و اینقدر با من غریبه باشی. نمیتونم. وای تو چرا نمیفهمی تمنا؟ تو چرا نمیفهمی؟ من به گذشته لعنتی نمیتونم برگردم. اون موقع که داشتم راستشو میگفتم و بیگناهیمو بهت ثابت میکردم باید بهم اعتماد میکردی. حالا این بیقراری یا این حرفا چه فایده‌ای داره؟ تو چرا به جاش این حرفو نمیزنی که من دل تو زدم؟ یه کاری میکنیم علی، منو بکش. من نمیخوام زنده بمونم. نشدی تمنا، ولم کن تمنا. گفتم ولم کن. من نمیخوام زنده بمونم. نمیخوام زنده بمونم. منو ولم کن تمنا. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.